سلام دوستان، مسعود هستم و اینجا کانال مسعود گیمره. اومدیم با یه بازی دوباره در خدمت شما باشیم. ادامه بازی زامبی و گیاهان. بریم ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. خب طبق معمول چون هوا روشنه ما میایم چیکار میکنیم. برای چیزهایی که توی روشنایی هوا لازمه رو میگیریم. آفتاب گردون. خب رسیدیم به لول 3. امیدوارم که از این بازی خوشتون بیاد. یه بازی خیلی قدیمیه، اگه تا حالا انجامش ندادین حتما بازیش کنین. خیلی بازی خوبیه. چون قسمت اولشه مسلما تک پرچمه. بازی یکم توی مراحل اول کند پیش میره، برای ما انتظار نداریم زیاد سریعتر زامبیا بیان. توی لول 3 دریا هم اضافه میشه، یه حوضچه بیاد روی مپ با این برگ، اما نمیدونم برگ چیه، میتونیم باش توی دریا هم گل بکاریم. خب این مرحله رو بردیم. یه اوه، خب کدو رو به ما داد. این کدو خیلی چیز جالبیه. خب میریم روی کدو. خب آفتاب گردون این خب رسیدیم به لول 3 قسمت دوم.
احتمالا این مرحله 2 تا پرچمه باشه دیگه. از لول 4 بازی در اصل شروع میشه تا لول 3 بازی یه جورایی آموزشیه، زیاد تند و تیز نمیره جلو، کند و ضعیف میاد. از لول 3 بازی دیگه جذاب میشه. کدور هم اگه بخوایم ببینین دقیقا این کارو میکنه، میپره روی زامبی و ضربه فنی. خب یه بسته کادو گرفتیم.
خب دوستان این مرحله هم رسیدیم به پرچم. خب این لول هم بردیم و بریم سراغ ادامه مراحل. خب یه آفتابگردون ستایی داد که به سه جهت شلیک میکنه، چیز خوبیه، توی لیولای بالاتر خیلی به درد میخوره، خیلی کارآمد میشه، ولی خب هنوز به درد ما نمیخوره. اگه بخواینم میتونم بگیرمش. شما میگین بگیرمش؟ این مرحله فکر کنم چون یه دونه نیروی جدید اومده به زامبیا احتمالاً تک پرچم باشه. خب دوستان این لول هم که دوتا پرچم داره، بذار ببینیم این مرحله چیکار میکنیم. کاش اون آفتابگردون جدید رو میگرفتم و میذاشتیم که شما هم ببینیم. فکر کنم این لول یک گل آفتابگردون دوتایی بده، آفتابگردون دوتا میکنه. اونم چیز خیلی بدی نیست، خوبه، چیز خوبیه. آره بذار من یک کدو بکارم اینجا اینو نخوره. خب مینو میذارم اینجا، اینم براش میذارم. این از اینجا، اینم میارم میذارم اینجا. برگ، آفتابگردون، خورشیدها رو جمع میکنم. این از این ور آفتابگردون. خب این بمیره. خب باز آفتابگردون، این از اینجا، این ور. دیگه این بار مرتب میکنم که قشنگ دیده بشه. این اینجا، این ور، این اینجا، یه دونه این ور، این اینجا، این اینجا. بذار بپره. خب اینو بخوره میریم برای
پرچم اول. خب پرچم اول اومد، اینو میذارم اینجا، یه برگ دیگه این بر اضافه میکنم، یه دونه اینجا. خب نیروی جدیدم اومد، یه برگ دیگه اینجا، یه دونه اینجا. از این گلی که زامبی رو میخوره خیلی خوشم میاد، مثلا خیلی چیز جالبیه. چقدر آفتاب گردون در میاد، دستم درد گرفت خدایی. سریعتر بیاریم پرچمو. خب اینم زدیم و بریم سراغ مرحله بعدی. اینم از اوه، این خیلی چیز جالبیه. اینو میذاری تو دریا، بعد هر کی میاد با خودش میکشه پایین. اصلا خیلی چیز جالبیه. خب من آفتاب گردون اینو این تمام. خب رسیدیم به لول 3 قسمت 4. مرحله بعدم که طبق معمول هر 5 تا یه بار میره از اون مرحله های رندومی میاره. مرحله های هر 5 دفعه یه بار خیلی چیزای جالبیه. یه جور تایم استراحت بازیه. خب این از این. خب 3 تا پرچم شد دیگه. بازی داره یواش یواش جذابیت خودشو میگیره، سخت میشه. دیگه داریم به چیزهای جالب بازی میرسیم. الان یه سری امکانات دیگه هم توی قسمت بازی اضافه میشه. ما باید گل بکاریم، گل‌ها رو بزرگش کنیم. گل‌ها سکه میدن. در کل یه بازیه که خب یه بار بتونین تمامش کنین خیلی خوبه. اگه بتونین تمامش کنین این بازی مثل الان که میبینین نیست. جلوتر که بریم خیلی سخت میشه. غول به زامبی ها اضافه میشه. یه سری نیروهای خیلی قوی، اونا رو دیگه باید با استراتژی بزنیم. همینطوری نیست که یه چیزی به کار بزنه، نه اینطوری نیست. جلوتر که رفتیم باید استراتژی حتما باید داشته باشی. اینو من بد جایی کاشتم، کاش اینجا نمی کاشتمش، ولی خب برمیداریم نهایتا. بذارم اینجا بزنم بره.
نگاه کنیم میکشه پایین. این هم که دیدین داره به 3 جهت شلیک میکنه. خیلی چیز خب جالبیه مسلما. خب رسیدیم به پرچم اول زامبیا. این بازی میدونی چی رو نشون میده؟ میگه آقا شما اگه انرژی داشته باشی، اگه زامبیا اینا رو هم بخورن و بیان جلوتر، پول داشته باشی، باز میتونی خودتو بسازی. پس تو این دنیا همه چی پوله. اینو باید قبول کنیم، همه چی پول شده. خب کشید پایین اونو. رسیدیم به پرچم دوم بازی. خب تا اینجا خوب پیش رفتیم. بریم ادامه رو ببینیم چی به چیه. خب پرچم دومم مثل آب خوردن زدیم و بریم سراغ ادامه بازی. خب وقتی پرچم دوم رو زدیم دیگه مسلما یه انگار بازی رو بردیم. چرا؟ چون وقتی این ماشینا رو داریم دیگه تو پرچم سوم هر جوری شده ما میبریم. خب رسیدیم به پرچم سوم بازی. امیدوارم که تا اینجا خوشتون اومده باشه از استراتژی زامبی و گیاهان. خب یه دونه آلوالو بکارم من اینجا، اینا رو منفجرش کنم. این هم که با اینم یکیشو بخورم و بارو که رفتیم. فکر کنم فلفل بده. نه کلید داد. خب کلیدم خوبه. رسیدیم به قسمت پنجم لول 3. تا اینجا خیلی خوب بود بازی. خب ماشین رو باز کنیم ببینیم چی میخوریم. خب آفتاب گردون بخرم. 2000 تا گلد دارم نمیرسه. مپ بخوام بخرم نمیرسه. اون ماشین رو بیام بزرگترش کنم. یه دونه از این میخرم.
ماشینم خب مسلما بزرگش میکنم و میریم ادامه بازی. این چیکار میکنه؟ این حالت چنگک، این میاد اون جایی که سری اول خب زامبی ها کوچیک شدن، گلا بزرگ شدن، تون راه میرن. سیب زمینی ها نیا کن، چه بزرگه. از این خیلی بدم میاد. شرف خیلی قویه، انگار ارث باباشو خوردیم. بزنم بره. خب رسیدیم پرچم اول توی لول 5. خب 2 تا گیلاس داریم، توی 2 تا جا بکاریم تموم میشه میره. یه دونش اشتباه کاشتم، اشکال نداره، یه دونه دیگه دارم. چه گیلاس میده؟ بازم خوبه هست، بذار بده. گیلاس به خاطر این میدادا، دیدی؟ نیروها زیاد شدن، اونا رو الکی زدم رفت، الان هم گیلاس لازم دارم. پس الکی نمیداد، ما این میزدیم. اینا حیفش نکنم، الان برای پرچم بعدی لازم میشه 100%. خب 2 تا دارم، خدا رو شکر. برای هر قسمت یه دونه میزنم و تموم میشه میره. رسیدیم پرچم دوم بازی. اوه 3 تا گیلاس دارم. خب این اولی، این دومی، بذار یکم میان جلوتر. این هم اوه فلفل، این خیلی خوبه. این یه لاین کامل منفجر میکنه، میزنی یه لاین کامل آتیشی میشه، چیز خوبیه. خب ما این چون نیروی جدید داره فکر کنم بازم طبق معمول. ای کاش گیلاس رو میگرفتم، باز عیب نداره. این چنگک که بهتون توضیح دادم، هر جا باشه زامبی اول از اون نقطه میاد. دیدین؟ من مینو میکارم، احتمالاً بعدی از اینجا بیاد. خب این لول هم 2 تا پرچم داره، با اینکه دیدین از اینجا اومد. خب این یه جور تجربه است دیگه. حالا نه تجربه، شانسی زدم اومد دیگه. حالا ما میگیم تجربه، شما هم بگین تجربه.
خب طبق معمول بازی داره یکم کند پیش میره اوایل تا ما اینا رو بکاریم و بازی پیش بیاد. خب من اینا رو میذارم که تا برسه به پرچم لود بشه، 4-5 تا بتونم بذارم. خب اینو میذارم اینجا، این از این از این، اینم بذارم یه جور حالت نمیدونم حالت جلبک دریایی، مرجان دریایی، چیه این؟ خب این بذار بپره روش، اینو میذارم اینجا، اینم اینجا، اینجا، اینم این بر. خب اینو میذارم اینجا. احتمالاً برای این بالاییه نه بذارم ببینم چی میشه. اگه نتونستم بزنن فلفل میذارم چون گرونه این، مسلما بتونم بزننش. نه خورد، نه زدن. خب خوب شد زدنش. اینو دستم خورد گذاشتم اینجا. خب بسیم پرچم اول ببینیم چی پیش میاد. خب مسلما پرچم اول رو که راحت میزنم. طبق معمول نیروهای ضعیف رو فرستادن چون این سری اینم داره میاد. خب من فلفل رو این امتحان میکنم که شما هم ببینید. بذار فلفل رو بذارم نگاه کن. تموم شد، منفجرش میکنه. هرچی توی لاین باشه منفجرش میکنه. اون خط آبی رنگی که بعد ماشین میومد هر چقدر بیاد جلوتر شما نمیتونین اونجا نیرو بکارین، باید یه فکری با حالش بکنین. خب بازی یکم روون شده، بهتره. خب ماشین نگاه کن، من اینو فلفل نمیزنم یکم بیاد جلوتر. نگاه کن آبی میشه پشت سرش، چمنا یخ میزنم، باید گرمش کنی تا از بین بره. خب رسیدیم مرحله آخر، ببینیم چی پیش میاد تو این مرحله. منفجرش کردم. خب این مرحله هم تموم شد. امیدوارم خوشتون اومده باشه. رسیدیم به مرحله 7 از لول 3. فکر کنم یه دونه یه گل خوبی میده دیگه. اینم خیلی چیز جالبیه، خیلی قشنگه. از زیر شاخ میزنه به زامبیا.
ماشین که بگیره کلا منفجرش میکنه. خب من اینا رو طبق معمول میگیرم، اینو میگیرم، آفتاب گردون رو دیگه این گل میخوره رو نمیگیرم، اون دیگه به درد نمیخوره. خب طبق معمول میام آفتاب گردون رو، ای کاش اونجا میذاشتم. نه تغییر نمیکنه. ناکن داشت شاخ میزنم. این مرحله 3 تا پرچم داره. خب نزدیکای پرچم دوم هستیم. این نیروها رو بزنیم میرسیم به پرچم دوم بازی.
ماشین به این تیغا بخوره میپره، منفجر میشه. خب رسیدیم به مرحله 8 این قسمت از مرحله بازی زامبی و گیاهان. خب آتیش هم چیز خوبیه، جلوی گلا میذاره، تیراشو آتیشی میکنه، بیشتر اتک میده به زامبیا. فکر کنم این مرحله آره دلفین دارن. دیگه این تیغ لازم نیست چون ماشین نداره بازی. آفتاب گردون و کدو و گل و اینو گیلاس با مین نه مین بگیرم، مین لازمه، مین نباشه نمیشه. خب آفتاب گردون میکارم طبق معمول. خب طبق روال همیشگیمون مثل ویدیوهای قبلی 3 ردیف آفتاب گردون میکاریم که سریعتر به نیروهای بیشتر دست پیدا کنیم.
خب این مرحله 2 تا پرچم داره، مرحله بعدی 3 تا پرچم میشه. بعدش هم که میریم به مرحله رندومی و ادامه ماجرا طبق روال همیشگیمون. توی هر ویدیو یه لول رو تموم میکنیم. امیدوارم شما هم یه بار توی زندگیتون این بازی رو به اتمام برسونین. اتمام کردن بازی ها خیلی لذت بخشه. نخورش. ای نامرد، ندید حواسم پرت بود. حیف شد. 325 تا خورشید رفت. چه بد شد. اصلا حواسم نبود. خب رسیدیم به پرچم دوم بازی. امیدوارم از این مرحله خوشتون اومده باشه، از نحوه کاشتن گیاهان. خب سیب زمینی بزرگ به ما داد. از این سیب زمینی ها نمیتونن با چوب بپرن زامبیا و یکم طول میکشه خوردنش و از این قبیل دیگه. خب من آفتاب گردون، گل، کدو، فلفل، این بامین، یه سیب زمینی لازم ندارم. آتیش هم باید بگیرم. فلفل میگیرم. نه فلفل لازم، آتیش لازم نیست. خب این احتمالا 3 تا پرچم داره، چون مرحله آخر از لول 3 احتمال خیلی قوی 3 تا پرچم داره. مرحله بعدی هم که رندومیه، گل و گیاه میدم آقای بکاریم. آره 3 تا پرچم داره. طبق روال همیشگیمون با 3 ردیف آفتاب گردون بازی رو شروع میکنیم.
توی روز یه دونه خورشید از آسمون هم میاد، یعنی یه دونه انرژی از آسمون میاد هر چند ثانیه یه بار. پس نسبت به تاریکی ما توی روشنایی بهتر عمل میکنیم. طبق روالمون آفتابگردون رو میکاریم 3 ردیف. سکه جمع کنم بتونم آفتابگردون 2 کله رو بخرم، خیلی قشنگ میشه. اونا دوتا میدن. خب طبق روالمون داریم پیش میریم. گلا رو دقیقاً مثل جاهای قبلی میکاریم که به همه نقاط مپ دسترسی داشته باشن. خب رسیدیم به پرچم اول بازی. ببینیم نیروهای دشمن چطوری پیش میرن، میتونیم جلوشون رو بگیریم یا نه. خب من دیگه گل نمی کارم که بتونم فلفل رو با گیلاس منفجرشون کنم. خب توی پرچم اول یکم نیروها ضعیف میاد، ببینیم چی کار میکنن. میتونم بیام مقابل ما وایسن. اینجا بکنم. خب طبق معمول نتونستن.
خب رسیدیم به پرچم دوم بازی. خب ما یواش یواش آفتابگردونا رو برمیداریم و همه رو گیاه میکنیم تا جایی که امکان داره گیاه داشته باشیم، گیاه تیرانداز. خب من دیگه گلدار رو نگه میدارم برای فلفل و گیلاس. دیگه هیچی نمیزنم، اینم بزنم بره. خب ببینیم چی میده. احتمالاً پرچم سوم هنوز مونده. خب رسیدیم به مرحله دهم از لول 3. امیدوارم تا اینجا خوشتون اومده باشه. خب این مرحله هم که طبق معمولی که گفتیم رندومه، احتمالاً نیروهای زیادی بیاد. ما هم باید عین روال همیشگیمون بکاریم. فقط تو این مرحله ما دیگه آفتابگردون نداریم. خب یه چیزی به درد بخوری تا حالا نداده، همش آتیش و فلفلا رو حیف نکنم، لازم میشه. خب اشک سیب زمینی در اومد. اشکش دایی آوردم بی شرف. خب پرچم اول رو رسیدیم.
سیب زنیمون زد. ندیدمش این لعنتی رو. خب رسیدیم پرچم دوم. بفرست نیرو تا جایی که میتونی بفرست. تا جایی که میتونی نیرو بفرست. خب رسیدیم به لول 3 از مرحله 10 تموم شد. اینم پرچم سومشه. این از این، این از این، این از این، اینم از این، اینم از این. ما که رفتیم شما برین. اینم از این، تو هم غرق شو. خب اینم توی آب میکاریم، رایگانه، یه چیز خیلی جالبیه، خوبه. خب دوستان رسیدیم به لول 4. امیدوارم تا اینجا خوشتون اومده باشه. خب من اینو قطع میکنم، ادامه رو توی ویدیوی بعدی با هم دیگه میریم جلو. فعلا خداحافظ.